سلام، من دکتر امین حسینی هستم و میخوام در رابطه با اختلال کابوس شبانه با شما صحبت کنم. اما قبل از اینکه بخوام در رابطه با این اختلال صحبت کنم، اول باید ببینیم رویا چیه. خب اگه قرار باشه سوال ما این باشه که رویا چیه، پاسخ به این سوال بستگی به این داره که از چه کسی اونو میپرسیم. طبق عقاید سرخپوستان آمریکا، رویاها پیام‌آورانی از دنیای ارواح هستن. در نتیجه اونا رویاگیر رو درست کردن، یه دایره چوبی که وسطش رو تور پوشونده و اون رو بالای سر گهواره کودکان آویزون میکنه. این دستگاه رویاهای خوب رو از طریق پرهای مقدس به طرف کودک میفرسته و رویاهای بد رو تا طلوع آفتاب نگه میداره. نور خورشید در صبح باعث میشه رویاهای بد ناپدید بشن. روانشناسان فرویدی معتقدند که رویاها دو منظوره هستند. اولا افکار مختل کننده رو به سمبول ها تبدیل می کنن و ثانیا روش های غیر مضری برای مردم فراهم میارن تا تاریک ترین و سیاه ترین امیال و آرزوهای خودشون رو ارضا کنن، بدون اینکه پیامدهای اجتماعی اونها رو متحمل بشن. دانشمندان سرسخت و افراطی میگن که وظیفه اصلی رویا اینه که نورون‌های مغز رو به ورزش دست جمعی واداره. طبق این عقیده رویاها صرفاً محصولات ثانویه و تصادفی تخلیه‌های الکتریکی راندوم یا نامنظم هستند و تنها دلیل معنادار بودن اونها اینه که بعد از رخ دادن این تخلیه‌های الکتریکی مغز خودش رو به تکاپو میندازه تا به اونها معنا اضافه کنه. خب حالا بریم سراغ کابوس ها. در افسانه های اروپای غربی، میر با نوشتار MARE نوعی گوبلینه. گوبلین با نوشتار GOBLIN مترادف اروپایی همون جنه که تفریحش نشستن روی سینه افراد خابیده و ترسوندن اونها با خوابهای وحشتناکه. نایتمر که از اضافه شدن لغت نایت یا همون شب به لغت میر که همون نوعی گوبلین یا جن بود به دست اومده، به معنای جن یا لولو خورخوره‌ایه که شبها سراغ انسان میاد و در کل کابوس شبانه معنی میده. اما رویاهای وحشتناک ممکنه در طول خواب روزانه هم رخ بدن. به این ترتیب کابوس شبانه به هیچ عنوان به رویاهای وحشتناک در خواب شبانه محدود نمیشه. مردم معمولاً کابوس ها رو به وضوح به یاد میارن، چون اکثر کابوس ها فرد رو به سرعت از حالت خواب به حالت بیداری میاره. اونا معمولاً درباره موضوعی هستند که یا سلامت جسمی ما رو تهدید میکنن یا باعث میشن از خودمون بدمون بیاد، یعنی عزت نفس ما رو تهدید میکنه. وقتی فرد به طور مکرر کابوسهای طولانی و وحشتناک میبینه یا از خواب‌آلودگی در طول روز، تحریک پذیری یا همون اعصاب خردی یا از دست دادن تمرکز حواس رنج میبره، میتونیم اون رو مبتلا به اختلال کابوس شبانه تشخیص بدیم. کابوسهای شبانه معمولا در خواب رم به وجود میان و اکثر اونها نزدیکی‌های صبح رخ میدن. بعضی داروها و مواد از جمله آنتی دپرسانت ها یا داروهای ضد افسردگی، باربیترات ها و الکل خواب رم رو سرکوب میکنن. قطع مصرف این مواد و داروها ممکنه باعث افزایش تعداد کابوس ها بشه. تعداد سمپتوم هایی که نشون میدن سیستم عصبی سمپاتیک فعال شده، مثلا تعریق، تپش سریع قلب، افزایش فشار خون، در افراد مبتلا به کابوس های شبانه در مقایسه با افراد مبتلا به وحشت زدگی های خواب کمتره، هرچند تپش سریع قلب در اونها موضوعی رایجه. طبق گزارش تحقیقاتی کتاب‌های آسیب‌شناسی روانی، نرخ شیوع اختلال کابوس شبانه با گذر از کودکی به نوجوانی افزایش پیدا می‌کنه. 1.3 تا 3.9 درصد والدین میگن که کودکان پیش دبستانی اونا اغلب یا همیشه کابوس می‌بینن.
نرخ شیوع از 10 تا 13 سالگی هم در دختران و هم در پسران افزایش پیدا میکنه، اما بعد از اون تا سن 20 تا 29 سالگی در زنان افزایش و در مردان کاهش پیدا میکنه، تا جایی که در زنان دو برابر مردان میشه. از 30 سالگی به بعد نرخ شیوع هم در مردان و هم در زنان کاهش پیدا میکنه، اما نسبت زنان به مردان باز هم ثابت میمونه. در بزرگسالان نرخ شیوع کابوس هایی که حداقل یک بار در ما رخ میدن 6%، اما نرخ شیوع کابوس های متعدد 1 تا 2%. تخمین ها معمولاً کابوس های ایدیوپاتیک، یعنی کابوس هایی که دلیل مشخصی نداره و خود به خودی ایجاد میشه بدون هیچ دلیل واضحی، و کابوس های بعد از رویدادهای تروماتیک رو با هم ترکیب میکنن. اگه قرار باشه در رابطه با تفاوت حملات وحشت زدگی در خواب و اختلال کابوس شبانه، یعنی sleep terrors و nightmare disorderها با هم صحبت کنیم، باید بهتون بگم که حملات وحشت زدگی در خواب یا وحشت زدگی های خواب یک پدیده مرتبط با خواب NREM هستند و در نتیجه معمولا در اوایل دوره خواب، زمانی که خواب NREM غالبه، رخ میدن. اما کابوس های شبانه پدیده های مرتبط با خواب رم هستند و بنابراین معمولا در مراحل دیرتر خواب رخ میدن. مشخصه اصلی اپیزودهای وحشت زدگی های خواب عبارتند از برانگیختگی دستگاه عصبی مرکزی، گریه همراه با ترس، بیدار شدن ناقص و اصلا به یاد نیاوردن یا کم به یاد آوردن. اما فرد کابوس های شبانه رو به وضوح به یاد میاره و بیدار شدن بعد از کابوس معمولا کامله.